قرار یک پا نداشته باشم. حریف کاملا من با نشست زیر دست حریف قرار میگیرم. تحت اختیارم است. در دارم؟ بچه ای جوانی کجایی که یادت بخیر علیل شدیم و رفت آخی برو کنار پیره. وای جوون این خزان را نبین ما هم بهاری داشت. چی میگی برات؟ اذیت نکن برو کمکت کنم بیا. اذیت نکن میگم پام درد میکنه اذیت نکن میگم اذیت نکن اذیت نکن ضرر میکنی میگم اذیت نکن. سلام دوستان خسته نباشید. اومدیم با یه حرکت خفن و جالب. امروز قراره با یه عصا، البته عصا نبود دیگه مجبور شدیم از این چوبه به عنوان عصا استفاده کنیم. از یک عصا برای تکنیک‌های دفاع شخصی استفاده کنیم. حتی اگر خدایی نکرده پاتون شکسته است مشکلی دارین میتونیم با عصا به راحتی تکنیک دفاع شخصی اجرا کنیم. ما اعتقادمون تو این کانال چیه؟ هر وسیله‌ای میتونه یه سلاح خفن باشه. هر وسیله‌ای میتونه سلاح خفن باشه. پس اگر دوست دارین تکنیک‌های امروز یاد بگیرین تا آخر ویدیو حتما همراه ما باشید. امروز من قرار یک پا نداشته باشم و کل تکنیک‌ها قراره با عصا اجرا بشه. حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشید. بریم برای ادامه ویدیو. سلام دوستان خسته نباشین. سنسی سعیدی هستم. امروز هم اومدیم با چند تا تکنیک فوق العاده خفن و جذاب. امروز همونجوری که گفتم یه پا نداریم و قراره با یک عصا اجرا کنیم. میخوام بهتون بگم که هیچ وقت برای هیچ کسی محدودیت اجرای دفاع شخصی وجود نداره. حتی اگر عصا تو دستمون باشه میتونیم تکنیک‌های درست و حسابی انجام بدیم. این فیلمم به خاطر یکی از اعضای کانالمون گرفته شده. درخواست یکی از اعضای کانالمون بوده. از شما درخواست از ما اجرای تکنیک. خیلی دوستون داریم بچه‌ها. میریم برای اجرای تکنیک اول. حتما همراه ما باشین. امروز تکنیک‌های فوق‌العاده جذاب و زیبایی داریم. خب بچه‌ها تکنیک اول که ما داریم می‌خوایم با عصا انجام بدیم. بچه‌ها این عصا به عنوان چوب دستی میتونیم استفاده کنیم. برای ضربه زدن میتونیم استفاده کنیم و من فرض رو برای میگم که می‌خوام از پای راستم که عصا داخل دستم می‌خوام کلا استفاده نکنم. یعنی من پای راستم به هیچ وجه توی تکنیک‌ها نمی‌خوام استفاده کنم بچه‌ها. خب بچه‌ها اولین تکنیکی می‌خوایم یاد بگیریم یه تکنیک فوق‌العاده خفن ولی ساده است. خوب دقت کنید بچه‌ها. حریف میاد میخواد بیا یقه منو بگیره. تک دست بگیر. حریف یقه منو گرفته. من میگم به فرض اینکه اصلا پایی نیست. یه پا نیست با اساس. من با یه پا میخوام تکنیکامو اجرا کنم. حریف محکم یقه منو گرفته. اولین کاری که انجام میدم بچه‌ها وزن خودمو میندازم رو دست حریف. برای اینکه تعادلم بیشتر حفظ بشه. عصا از زیر دست حرکت میکنه داخل گردن حریف قرار میگیره. بعدش دست حریف رو میگیریم دست آزاد میشه و با فشار چوب بین دست و گردن حریف رو کاملا میاریم پایین و اینجا دیگه میتونیم ضربه به حریف بزنیم. بچه‌ها این برای اجرای تکنیک اول. بچه‌ها از این زاویه هم بچه‌ها دقت کنید. پای نیست، یه پا نیست. حریف یقه منو گرفته. من تعادلم حفظ میکنم اینجا. یک دستم از زیر حرکت میکنه داخل گردن حریف قرار میگیره. دو رد کردن دست آزاد میشه و با فشار دست این دست و اون فشاری که داخل گردن حریف قرار میگیره حریف کاملا پایین میاد و بعد از اون میتونیم به حریف ضربه بزنیم. این برای اجرای تکنیک اول. بچه‌ها یه بارم به صورت سرعتی اجرا میکنیم. هر زد ببخشید. حریف میاد یقه منو میگیره گرفته. یک دو و سه. اوکی بچه‌ها این برای اجرای تکنیک اول. بچه‌ها بدون اتلاف وقت بریم برای اجرای تکنیک دوم. حتما نظراتتون هم تو کامنت ها برامون بگین. بریم اجرای تکنیک دوم. خب بچه‌ها برگشتیم با اجرای تکنیک دوم. اگر دوستان این تکنیکا رو حتما تو کامنت ها برامون بنویسین و لایک و کامنت هم فراموش نشه. بچه‌ها تکنیک دوم اینه که من وایسادم حریف میخواد بیاد به من ضربه بزنه. من عصا داخل دستمه. موقعی که حریف میخواد بیاد ضربه بزنه من با نشست زیر دست حریف قرار میگیرم. یعنی من با عصا با معرف دفاع خودم انجام میدم. حریف میاد یک اینجا به زیر دست حریف ضربه میزنم. بعد از اینکه بچه‌ها ضربه زدم با حرکت به سمت جلو، یعنی من دست حریف کنترل میکنم با حرکت به سمت جلو حریف کاملا تحت اختیار ما قرار میگیره. بچه‌ها این صورت حریف کاملا تحت اختیار ماست. اوکی بله بچه‌ها از این زاویه دقت کنید. بچه‌ها حریف میاد بچه‌ها میاد به من ضربه بزنه. من عصا این حالت داخل دست منه. حریف میاد ضربه بزنه. یک دست حریف رو رد میکنه. دو
دست حریف رو نگه داشتم، میام داخل بدن حریف با فشار از این قسمت من حریف رو کاملا تحت اختیار میگیرم. اینجا دیگه حریف تحت کنترل من. این حالا میتونم پایین نگهش دارم، اینجا میتونم نگهش دارم، حریف کاملا تحت اختیار من. حالا بچه‌ها گوش بدین، از یه بار من به صورت سرعتی اجرا میکنم، از همونجا بیا فکر کنم این زاویه بهتر باشه. حریف میاد به من ضربه بزنه، من عصا رو زمینه، به من از اینکه حریف اومد به من ضربه بزنه، یک اینجا ضربه زدم، دو به سمت بدن حریف، از بدن حریف برای تعادل خودم استفاده میکنم، به سمت بدن حریف و خیلی ساده اینجا من حریف رو برمیگردونم و میتونم بهش ضربه بزنم. بچه‌ها اینم برای اجرای تکنیک دوم. بچه‌ها دقت کنین، بچه‌ها هر وسیله‌ای میتونه یه سلاح خفن باشه، حتی عصا باشه و هیچ محدودیتی هم برای اجرای تکنیک ها نیست. این هیچ وقت فراموش نکنید، هیچ وقت خودتون دست کم نگیرید و هیچ محدودیت هم برای اجرای تکنیک ها نیست. بریم برای اجرای تکنیک سوم. خب دوستان برگشتیم با تکنیک سوم از تکنیک های عصا. حریف میاد بچه‌ها، حریف میاد میخواد منو هول بده، من دستش رو رد میکنم، تعادلم روی اساس و دست حریف رو رد میکنم. دو دستم به این حالت گرفتم، این بار دستم جابجا میشه، زیر دست حریف میاد بالا، بین دست حریف بچه‌ها دقیقاً بین دست حریف قرار میگیره. با یه فشار بچه‌ها من دست حریف رو خم میکنم، اینجا چوب داخل گردن حریف قرار میگیره، اینجا هم دست حریف کنترل، هم گردن حریف و با فشار روی دست مستقیم، فشار مستقیم میدم، حریف میگیرم پایین. بچه‌ها اینجا حریف دیگه کاملا تحت اختیار ماست، ما اینجا میتونیم بهش ضربه بزنیم یا چوب برداریم بهش ضربه بزنیم. حالا بچه‌ها دقت کنیم، بچه‌ها از این زاویه می‌خوایم انجام بدیم. حریف میاد به من ضربه بزنه، یک من دفاع میکنم میخواد هول بده، دو از زیر دست رد میکنم، چوب زیر دست رد میکنم، اینجا گرفتم بچه‌ها، چوب داخل گردن حریف با فشار مستقیم به سمت پایین، بچه‌ها به سمت پایین. ببخشید اینجا حریف کاملا تحت اختیار ماست و میتونیم بهش ضربه بزنیم. بچه‌ها اینم برای اجرای تکنیک سوم، یه بارم به صورت سرعتی می‌خوایم اجرا کنیم. بچه‌ها میاد به من ضربه بزنه، یک دو اینجا و ضربه صورت حریف خورد صورتت. ببخشید. خب بچه‌ها اینم برای اجرای تکنیک سوم. بچه‌ها بریم برای اجرای تکنیک چهارم. اگر تا اینجا ویدیو رو دیدین حتما لایک کنین، کامنت بذارین و میگم که این فیلمم به درخواستی که از دوستان گرفته شده و من تقریبا یک دو ماهی فکر کنم هست قرار بود این ویدیو رو بگیریم، دیگه من ازش عذرخواهی می‌کنم، یکم زمانی طول کشید تا ویدیو رو میگم، اما دیگه هر ویدیویی خواستین بچه‌ها پایین تو کامنت ها برامون بنویسین، هر موضوعی خواستین تو کامنت ها برامون بنویسین، ما حتما ویدیوشو براتون میگیریم و آموزشو براتون میذاریم. بریم برای اجرای تکنیک چهارم. خب بچه‌ها اومدیم با اجرای تکنیک چهارم. من این حالت وایستادم بچه‌ها، روبرو حریف وایستادم، حریف این بار میاد با ضربه پا بزنه تو شکمم، میخواد بزنه، بعد من چون با عصا هستم یه پام هم نیست، خب تکنیک سخت میشه. حریف میاد به من ضربه بزنه، بچه‌ها خوب دقت کنین، چوب به این حالت قرار میگیره موقعی که حریف بخواد ضربه بزنه، ما این حالت وایستادیم، حریف میاد با یه رد کردن ساده به این حالت قرار میگیره بچه‌ها، زیر پای حریف قرار میگیره. دو دست از این ور قفل میشه بچه‌ها، اینجا در دارم بچه‌ها، فشار فوق العاده بدی و با یه چرخش ساده حریف ما اینجا کنترل میکنه، به صورت کامل کنترل میکنه. بچه‌ها الان من فشار میارم به پاش، اوکی بچه‌ها؟ خب خیلی ساده بچه‌ها، از این زاویه هم اجرا کنیم. بچه‌ها این حالا چوب انعطاف پذیر، این اگه چوب بدون انعطاف باشه آسیب خیلی بدی داره. حالا سعی کنید تو تمرین خاصی انجام بدین، حتما از این استفاده کنین که آسیب‌زا با مرا به حریفتون نباشه. میریم برای اجرای تکنیک سرعتی بچه‌ها. من این حالت وایسادم، حریف میاد ضربه بزنه، یک رد میکنم، دو پای حریف گرفتم، سه اینجا حریفو بچه‌ها من کاملا تحت اختیار دارم. خیلی ساده و راحت من بچه‌ها کاملا تحت اختیار دارم. دیگه بچه‌ها اینجا من میتونم به حریف ضربه بزنم، یا از چوب استفاده کنم و تو کله حریفم ضربه بزنم. این هم میشه برای اجرای تکنیک چهارم. ان شاء الله که بچه‌ها هیچ وقت دچار مشکل نشین که بخواد با عصا تکنیک اجرا کنین، اما این فقط امروز این تکنیک گرفتیم که بگیم هیچ محدودیتی برای اجرای دفاع شخصی نیست، فقط بستگی داره تو شرایط خاص خودش تصمیمات درست بگیریم و درست تکنیک رو بتونیم اجرا کنیم. بریم برای اجرای تکنیک آخر و مهمترین تکنیک ما، تکنیک پنجم. خب بچه‌ها میریم برای اجرای تکنیک آخر که اولی ویدیو یه مقدمه ازش دیدیم. این مقدمه ازش بچه‌ها، من داشتم میرفتم، حریف میاد میزنه زیر چوب من اینجا دارم میرم، حریف میاد زیر چوب من، میافتم زمین، بلند شدم بچه‌ها دارم حرکت میکنم، حریف میاد اذیت میکنه، دست میذاره رو شونه من بچه‌ها. خیلی ساده بود بچه‌ها، یعنی من گرفته میخواد اذیت کنه من، چوب میاد داخل گردن حریف، یعنی من این حالت چوب میاد روی گردن حریف، من پامم جمع میکنم که بچه‌ها چیز نباشه، اینجا من میام چوب میارم روی گردن حریف، دو دست میاد روی چوب قرار میگیره بچه‌ها، این حالت
دست جابجا میشه. به این حالت بچا همینجا فشار مستقیم هم میانه به دست حریف. اینجا من حریفو کاملا تحت اختیار میگیرم. حالا بچا از این زاویه دقت کنیم. من اینجا رفتم، حریف میاد دست میذاره رو شونه من، اینجا منو گرفته، چوب میاد بالا، عصا میاد بالا، یا همین به این حالت برمیگرده داخل گردن حریف. هم ضربه به حریف میزنیم اول، یعنی اینجا برگشته ضربه میزنیم تو گردن حریف. دو، دست از زیر رد میشه میفته روی چوب، اینجا دست میفته روی چوب. میاد بچا الان من دستم برعکس میشه، به همینجا فشار مستقیم میانم رو دستو دارم میکشم، این دستم فشار میدم رو بالا. این حالت من حریفو کاملا تحت اختیار میگیرم. اجازه درد داره اینجا بچا خیلی راحت من حریفو کنترل کنم. یه بارم به صورت سرعتی بچا از همین زاویه اجرا میکنیم. من اینجا گرفتم، چوبمون زیادی انعطاف داره، از اون بیا، از اون اومده بچا، اومده من دارم میرم، منو گرفته بچا، یک میام داخل گردن حریف، دو از همینجا بچا میام کنترلش میکنم. خیلی ساده و راحت. بچا اینجا من حتی اگه نتونم به حریفم ضربه بزنم با کل بدنم میرم داخل بدن حریف. اوکی بچا، اینجا اگه خودم بیافتم دیگه حریف کاملا به قول معروف تحت اختیار ما قرار میگیره. اینم برای اجرای تکنیک پنجم و تکنیک آخر. خب دوستان، یه نکته که وجود داره، تکنیک امروز بچا برای به درخواست یکی از عزیزان و دنبال کنندگان عزیزمون گرفته شده. اتفاقا یکی از اعضایی که همیشه تو کانال ما فعال است، همیشه ویدیوها رو میبینه و میپسنده و این فیلم کمترین کاری که ما میتونیم در حق ایشون انجام بدیم. خیلی خیلی دوستون داریم بچه‌ها، حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه به ما میده. بچه‌ها بازم میگم هر فیلمی که خواستین، هر نوع دفاع شخصی خواستین، پایین ویدیو برامون تو کامنت ها بنویسین، قول میدیم اون ویدیو رو حتما براتون بگیریم. خیلی خیلی دوستون داریم، حمایت یادتون نره. امید ما به حمایت شماست. خیلی خیلی دوستتون داریم. موفق و پیروز باشید.